ضمن سفر کاری به ناحیه سپیدامن که امروز به وقوع پیوست، رئیس ولایت عبدالرحمن قادری در مراسم افتتاح یک مکتب نو در شهرک جامع جماعت دیهات سربند اشتراک نمود. شهرک جامع از نقطه های نزد سرحدی به حساب رفته، ماه نویبر سال گذشته در اساس درخواست ساکنان محل برای بنیاد مؤسسه نوی تعلیمی در این موضع سنگ اساس گذاشته شد. از سبب آنکه طالب علمان شهرک جامع در مکتب های دیهات اطراف، یعنی مکتب های رقم های 3, 31 و 4 تحصیل میکردند، دوری مسافه راه تا تعلیمگاه برایشان دشواری پیش می آورد و این به شبهه به صفت تعلیم و تربیه آنها تاثیر منفی می رساند. بنابراین رهبریت ولایت ضرور دانست که در این موضع بنیاد مکتب نو را براه ماند. اینک با مبلغ گذاری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت در حجم 2,800,000 سومانی، دوام همگی 4 ماه علاقه مکتب نوی رقم 32 خامد افراخت که یک آشیانه بوده از 8 سیمخانه عبارت می باشد و برای 480 خواننده در دو بست پیش بینی شده است. با نظر داشت مشکلات تعلیم و تربیه در این موضع نزد سرحدی که اساسا ساکنان ازبک زبان زندگی میکنند، بنیاد مکتب نو تقاضای زمان است و خوانندگان این مکان باید با برنامه دولتی تعلیمی پرفراگیر باشند. باید افزود که در مکتب نو نه تنها فرزندان شهرک جامع بلکه طالب علمان دهه های اطراف که تا این دم از جمله در مکتب های رقم های 3 و 31 جماعت و مکتب رقم 4 تحصیل میکردند، اکنون با استفاده از شرایط های مساعد زمانوی تعلیم و تربیه خواهند گرفت. مشکلی 10 نفر خوانندگانی که از مکتب رقم 4 ناحیه بیکوباد اکنون در مکتب دهه خود سبق می آموزند، این گرفتن تعلیم با الفبای لاتینی است. رهبر ولایت توصیه داد که با استفاده از امکانات های موجوده هر چیز زودتر به این گروه طالب علمان خطی کریلی و الفبای زبان دولتی آموزانیده شود تا که توانند برنامه دولتی تعلیمی را موافق مطلب از بر کنند. مکتب نو دارای شرایط های ضروری تحصیل از قبیل سیمخانه های مجهز، شبکه یگانه گرمیدهی، آشخانه و میدان ورزشی بوده، در آن خوانندگان به محفل روزگارداری نیز فرا گرفته می شوند. ضمن سخنرانی در نزد اهل مکتب، رهبر ولایت اظهار نمود که در عرفه جشن نوروز بین المللی در ناحیه های اشت و مسجد دو مکتب نو با اشتراک سرور دولت مورد استفاده قرار داده شد و این ادامه اقدام های سازندگی در ساحه معارف است. تا آخر سال باشد با استفاده دادن با 3 مکتب نو در منطقه های ولایت بنقشه گرفته شده است. می توان امید کرد که با به شدن شرایط تحصیل در این موضع، صف اشتراکچیان آزمون و المپیادهای فنی از حساب فرزندان دهه زیاد گردیده، از جمله به آموزش زبان دولتی در مکتب نو اعتبار ضروری داده می شود. زیرا در تاجیکستان صاحب استقلال دانستن زبان دولتی ضرورت زمان است که جهت دریافت جای کار و زندگی شایسته جوانان این محل را به کار خواهد آمد. رهبر ولایت اظهاری باوری نمود که به مکتب نو متخصصان صاحب تجربه جلب گردیده در بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم و تربیه حصه گذار خواهند شد. به مکتب تازه بنیاد رئیس ولایت مجموعه کامپیوترها را تقدیم نمود. ساکنان محل افتتاح مؤسسه تعلیمی را با خوشنودی زیاد استقبال نمودند. اگر در شهرک جامع مکتب زمانوی مورد استفاده قرار داده شد، پس در شهرک نو ساختمان مؤسسه دیگری تعلیمی ادامه دارد. مکتب خصوصی از جانب صاحب کار محلی انور ایشانقلوف بنیاد کرده شده، دو آشیانه می باشد و برای 200 نفر در یک بست پیش بینی شده است. رئیس ولایت ضمن بازدید از رفت ساختمان مکتب، مسئولین ساحه معارف و خود صاحب کار را توصیه داد که فعالیت مکتب را با اصول اینوواسیونی براه مانند و با آن بهترین طالب علمان و آموزگاران را از حدود ناحیه و بیرون از آن جلب نمایند. رهبر ولایت در این سفر همزمان با فعالیت کشاورزی جمعیت سهامی شکل کشاده نکسیگال از نزدیک شناس گردید. در ناحیه سپیدامن جمعیت سهامی شکل کشاده نکسیگال گرمخانه تجربوی و تحقیقاتی را تشکیل کرده است. گرمخانه مذکور از سال 2010 اینجانب عمل کرده، به آموزش نوهای گوناگون تخم پمیدار و بادرینگ و پرورش آنها مشغول است. نکسیگال در این جاده با خواجگی های دهقانی همکاری را براه مانده است و آنها را با تخمه های خوش صفت نیز تأمین کرده، با آنها مشورت های آموزشی نیز می گذراند. در موسم امسال در دو گرمخانه جمعیت که 16 ساطخ مساحت دارند، پمیدار و بادرینگ نوهای مندلینا و سیدنی از شرکت اگروتیپ آلمان پرورش گردیده، علکی نزدیک 2.5 تن پمیدار پخته رسیده جمع‌آوری گردیده است. متخصصان جمعیت میگویند که از هر یک گرمخانه تا 5 تن حاصل ریالی گرفتن امکان دارد. در باغ اینتنسیوی جمعیت باشد، اساسا درخت سیب پرورش کرده می شود. در باغ 3 ساله تجربوی که 40 ساطخ را در بر میگیرد، 450 بخ نهال سیب نوهای گلدن و فیوژن شنانیده شده است. باغ با فراگیری درختان قدپست بنیاد شده، به اندیشه متخصصان این نوی درختان سرحاصل می شوند و نگاهبین و به شکل دراری و چیدن میوه آنها نیز آسان و بی‌تلفات است. درختان باغ نو علاقه میوه انداخته، باغ پروران حاصل دلخواه را انتظار هستند.
در پایان سفری کاری رفتی کارهای تعمیر و برقرار سازی بیمارخانه منطقوی مبارزه با بیماری های سیل دهمای ناحیه جبار رسولوف مورد توجه رئیس ولایت قرار گرفت. باید گفت که قسم اساسی بیمارخانه مذکور با سبب خیلی تعمیر طلب گردیدن از سال 2010 این جانب از فعالیت باز مانده بود. نهایت سال 2014 حکومت مملکت با دستگیری مالیوی بانک رشد آلمان به مبلغ 27 میلیون سومانی لایحه برقرار سازی و مجهزانی بیمارخانه را راه اندازی نمود. بیمارخانه مبارزه با کسلی های سیل دهمای سال 1971 تأسیس یافته، از نفسوزی آن در دایره برنامه ملی حمایه اهالی از بیماری های سیل در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2010-2015 عملی کرده شده است. بیمارخانه برای 200 کتی بیماری پیش بینی شده، در آن 18 نفر دکتران صاحب اختصاص به محتاجان طبابت خدمت خواهند رسانید. عبدالرحمن قادری مسئولین ساحه را دستور داد که به آبادانی صحن و اطراف، چراغانکنی، شینانیدن درختان میوه‌دار و سایه افکن دقت داده، همزمان پرورش سبزوات و پالیزی ها را از قبیل پمیدار و بادرنگ و خربوزه و تربوز در میدانهای داخل مؤسسه براه مانند. تا امروز قسم اساسی کارهای تعمیری به انجام رسانیده شده، آبادانی اطراف بیمارخانه جریان دارد. رئیس ولایت متصدیان ساحه را موظف نمود که جهتی در مهلت معین شده وارد نمودن تجهیزات تشخیصی و طبابتی از دولت آلمان تدبیر اندیشند.